بهش به سختی باز شد. بازار قیصریه لارد قدیمی ترین بازار ایرانه که بازار وکیل شیراز و بازار قیصریه اصفهان از اون الگو برداری کردن. این بازار قیصری زمانی که اومده نقشه بازار ریخته 4 واسطی از روی جاده اصلی انجام داده، شمال، جنوب، مشرق، مغرب. تا 50 سال این بازاری که میدونی میمان ما هست. بعد از 50 سال خودش کپ میکنه. از چه؟ از بی سرپرستی. سفیر اسپانیا در دوران شاه عباس اول بازار قیصریه رو اینگونه توصیف کرده که یکی از زیباترین و فاخرترین بناهای سراسر قاره آسیا است که میتونسته با مجللترین فروشگاه‌های اروپا برابری کنه. تمام روستاها بیرونی‌ها احتیاج به بازار قیصری داشتند، چون در بازار قیصری تمام اشیاء محتاج مردم موجود بود، از قبیل مزگری، چیزایی که گفتم، مزگری، ملکی دوزی، پارچه فروشی، خرازی، بقالیش، از قبیل بادنجان و گرجا و اینا، این واسط قیصری، قصابیش، گوشفروش، این جنه بود. این با تمام کارسازی بندگان خدا تو بازار بود. هر کس که مومد تو بازار مومد، رونق بسیار خوبی داشت. خدمتتون در حدود 1150 تا 200 سال پیش بوده، اینجور که تاریخشو میگن. بازار قیصریه از چند مصالحی که در همین منطقه لارستان تولید میشده ساخته شده. ساروج هست و خشت و گچ و سنگ، 4 مصالح عمده‌ای که در بازار قیصریه به کار رفته. این محیطی که من الان بایستیدم حوضی بود عیزلی متوازی از لا، 4 دورش هم سنگ صندوقی گذاشته بودن برای استراحتگاه پیرمردی پیرزنی
نفس تازه بکنم. تا این هم نتونستن، اما آوزوپور کردن، سنگاور داشتن، گفتم تا برم. اشعار اطراف قیصریه که در زمان شاه عباس تعمیر اساسی بازار در این قسمت نقش بسته. شکر خدا که باز به تأیید کردگار، در عهد پادشاه جهان سایه خدای. عباس شان که ز خاک درش مدام، کسب سعادت ابدی می کند همای. قدیمای از کارا می‌کردن. زمان 39 زلزله اومد، زیر قیصری سنگاش نشون میدن افتاد. شاهنشاه عالی‌امر اومد تو دهن بازار، همونجا نگاه کرد، دید یک بازاری نمونه به چشمش آورد. رفت تهران، یک مهندسی بسیار خوبی فرستاد، اومد تو شهر، تو لارستان یک بنای انجام داد که از بازار عتیقه بالاتره، از قبیل شهر جدید. شما ببین یک شهری برای ما ساخت، نه کوچه داد نه هیچ، بدی که نمونه هست. حالا شما ببین این زمان من نظافتش نمیتونن بکنن، برو نگاه کن. قدیما برای اینکه زنگ در خونه ها رو بزنن، این زنگ مختص خانوما بوده، صداش یکم نازکه. این یکی برای آقایون. اثر تاریخی که میبینید قبر مادر نادرشاه افشار ما در دمای 50 درجه لار داریم میریم قبر مادر نادرشاه رو ببینیم. برج ننه نادر که به آرامگاه مادر نادرشاه مشهور است، یک بنای تاریخی مربوط به دوران تیموری و صفوی است که طبق روایت‌ها لاری‌ها به محض اینکه با خبر می‌شوند که دولت افشار قصد حمله کردن به شهرشان را دارند و همزمان با حمله از مرگ مادر نادرشاه اطلاع پیدا می‌کنند و برجی رو که پیش از اسلام پرستشگاه بوده را با پارچه‌های سیاه به منظور عزاداری مادر نادر آذین بندی می‌کنند. آن زمان که سردار جنگ نادرشاه به این منطقه می‌رسد و شهر را عزادار می‌بیند، تصور می‌کند که مردم لار ارادت خاصی به دولت دارند و از این رو شهر و مردم از خطر جنگ و قتل عام در امان میمانند. و از آن زمان تا به امروز این بنا به اسم برج ننه نادر معروف شده است. خیلی ترسناک و عجیب. اینجا قنات قدیما آب شهر لار میگن از اینجا تعمیر شده، قنات قلعه اژدها پیکر. حالا من یه دونه سنگ میندازم ببینم آب داره. بله. نوردی برای دیدن قلعه اژدها پیکر. این
قلعه که بر فراز شهر لار جا خوش کرده و به دلیل آنکه بسیار بزرگ بوده و دیواره‌های بلندی هم داشته به اژدها معروف شده است که با گذشت زمان به آن اژدها پیکر میگویند. قدمت قلعه به دوره ساسانیان برمیگردد. این قلعه مسئولیت و کنترل راه‌های ترانزیتی ناحیه جنوب را به عهده داشته و مقر ارگ حکومتی بوده است. متاسفانه این بنا در دوره پهلوی محل اسکان اشرار و سارقین می شود که به دستور رضا شاه این بنا بمباران و قسمت‌های عمده آن هم تخریب می شود. مرسی از اینکه ویدیو منو تماشا کردین. لایک و کامنت فراموش نشه. حتما کانال منو سابسکرایب کنین که در سفرهای بعدی هم با من همراه باشید.